سلام دوستای خوبم، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. امروز قراره با هم یه دسر کدو حلوایی خوش طعم و لطیف درست کنیم. دسری که عطر دلنشین زعفرون توش پیچیده و واقعا هم خوش رنگه و هم خوش عطر. اول از همه یک کدو حلوایی متوسط رو پوست میکنیم، خوب میشوریم و خردش میکنیم. کدوهای خرد شده رو داخل قابلمه یا مایتابه می‌ریزیم. بعد بهش یک لیوان شکر، یک لیوان آب و حدود 3 تا 4 قاشق غذاخوری زعفرون دم کرده اضافه می‌کنیم. حالا می‌ذاریم روی حرارت ملایم تا کم کم بپزه و کدو کاملا نرم بشه. وقتی که کدوها کاملا پخت بهتره حدود یک لیوان از آبش باقی مونده باشه. حالا منتقلش میکنیم به یه ظرف دیگه و با هر وسیله‌ای که در دسترس داریم پورش میکنیم. من خودم از گوشت‌کوب برقی استفاده کردم تا کاملا نرم و یک دست بشه. به 50 گرم کره آب شده 2 قاشق غذاخوری آرد اضافه میکنیم و تفت میدیم تا کاملا بوی خامیش گرفته بشه. حالا کدوی پوره شده رو به آرد اضافه می‌کنیم و با حرارت ملایم مدام هم می‌زنیم تا مواد خوب با هم ترکیب بشن و کم کم به غلظت دلخواه برسن. همین حالتی که توی فیلم می‌بینیم. نباید خیلی هم موادمون غلیظ بشه. به دلخواه خودتون میتونین این دسر رو سرو کنین که من ترجیح دادم توی ظرف بزرگتر باشه، ولی شما از ظرف‌های تک نفره هم میتونید استفاده کنید. من روی دسر رو با کمی ارده و مقداری گردو تزیین کردم و واقعا ترکیب طعم ارده با این دسر یه حس بی‌نظیر و فوق‌العاده بهش میده. امیدوارم شما هم این دسر رو درست کنید و از طعمش لذت ببرید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد یادتون نره لایک کنید و سابسکرایب کانال رو هم فعال کنید تا دستورهای خوشمزه بعدی رو از دست ندید. خیلی ممنونم از همراهیتون.